من میخوام از شما که همین حدیث شما خوب درک کنید و بعد درک کردن به فرزندهای خود برده رسانید. چی میگه پیغمبر؟ این لأعلمن اقواما، من میگه یک گروه را، یک قوم را از امت خودم میدانم و میشناسم که روز قیامت چنان عمل میبیارن به مثل که، یعنی همون قدر نمازهای زیاد خواندگی هستند، روزه زیاد گرفتگی هستند، کارهای خیر زیاد کردگی هستند، لیکن چی گفت پیغمبر؟ فیجعلها الله هباء منثورا، خداوند او را و مثل یک چاچقیه که در هوا میچاشیش همون خیلی خداوند میگردوند، هیچ وزن در نزد خدا ندارد، برای صاحبش منفعت نمیتید. پیغمبر گفت یأخذون من اللیل کما تأخذون، با وجود این همونها کسانی بودن که نماز تهجد هم میخوندن، لیکن همین عملهای کردگیشون برباد میرفت است. وقتی این سخن از صحابه های پیغمبر که از او شنیدن وزنینی بالای اونها آمد، چی گفتن؟ یا رسول الله صفهم لنا، ای رسول الله برای ما صفتشون گو، برای چی این قدر عملهای اونها بهوده میرود؟ پیغمبر چی گفت؟ هم قوم اذا انتهكوا بمحارم، اذا خلوا بمحارم الله انتهكوها، وقتی که بعد حرام کرده های پروردگار که تنها ماندن او را دست میزنند، وقتی که تنها ماند در تلفن کلیپ های حرام تماشا میکند، وقتی تنها ماند با دخترهای بیگانه گپ میزند، وقتی که تنها ماند غیبت میکند برادرش در نزد یک برادر دیگر، وقتی که تنها ماند از چشم مردم که دور شد مردم فریب میکند. به سبب این که در تنهایی قدر خدا را نمیدانستند، عملهای ظاهری که اونها انجام میدادند همه او برباد میرفت است. تا کجا را این خطر هسته بر امت. به همین خاطر کاری کنیم که در پنهانی و در روشادی قدر پروردگار را یک دانیم. در تنهایی هم از خدا ترس، در روشادی هم از خدا ترس. حال میگه بعضی جوانها در جاهای کارشان میرفتین نماز را نمیخوندین، میگفته است که بعد میرم بعدی خفتن جمعش میکنم و میخونمش. وای بیچاره بخبر هست که نمازش در نزد خدا قبول نیست. یا اینکه در درو میروند، بعضی موی سفیدا من شنیدم که در درو نماز را نمیخوانند، یا که چنان نماز عصر را تأخیر میکردین که افتاو نشسته است با میخوندین شب. آیا اینها در تنهای قدر خدا را دانستند؟ البته نه. در اینها صفت منافق وجود دارد. به همین خاطر از این ترسیدن در کار. خداوند چی میگه؟ یستخفون من الناس ولا یستخفون من الله و هو معهم اینما كانوا والله بكل شيء محیطا. خداوند میگه بعض مردم هسته که از من گناه پنهان میکنن، بعض مردم هسته که از مردم گناه پنهان میکنن، لیکن از من میگه پنهانش کردن نمیتونن، به خاطری که اینها مردم پرست هستند. بخواهند که در نزد مردم قدر قیمتی اونها پاس نشود، در چشم مردم خودش چیکار میکند؟ خدا ترس نشان میدهد. وقتی که تنها مان زنا میکند، وقتی تنها مان با زنی بیگانه گپ میزند، وقتی تنها مان برادرش فریب میکند. خداوند میگه یستخفون من الناس، از مردم پنهان میکنن خودشونه، لیکن از خدا پنهان کردن نمیتونن. والله بكل شيء محیطا، پروردگار به همه عملهای شما احاطه کردگی است. به همین خاطر از پروردگار ترسیدن در کار، در پنهانی. ان الله كان علیکم رقیبا، رقیب معناش همین هست که خدا شما را مراقبه میکند. هر کجایی که قدم بزنید، هر کجایی که میروید، خدا شما را میبیند و میداند، از عملهای شما آگاه است. حاضر همه جا اگر یک کامera موندگی باشد، همه قدر همه با نازکی اوقات میخورد.